بسم الله الرحمن الرحیم. با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. امشب همونجوری که در جریان هستید، شبی هستش که فرداش اه، عمر، یعنی خلیفه دوم اهل سنت و خبیث‌ترین شخص تاریخ که جایگاهش در قعر سقر طبق کتاب سلیم رحمت الله علیه و در درون چاهی و در درون تابوتی که اون هم در درون تابوت دیگه‌ای هست که قفلی از آتش داره و تابوتی از آتش هستش و هر وقت خداوند متعال میخواد آتش جهنم رو شعله ور کنه، سنگ در اون چاه رو برمیداره. من از خانم مدیر میخوام که مایک ها رو ببنده. ممنون میشم. ما میخوایم شرافت قدیر ثانی رو در احادیث شریفه ثابت کنیم. قدیر ثانی اسمای متفاوتی داره. 72 اسم در احادیث شریفه براش ذکر شده. در روایت شریف احمد ابن اسحاق که در کتاب بهارالانوار شریف جلد 31، کتاب مهن و فتن، صفحه 46، چاپ به لبنان، 2008 میلادی، 1429 هجری قمری ذکر شده این حدیث شریف. من ترجمه حدیث رو میخونم. روایت شده از محمد ابن ابی علاء همدانی و یحیی ابن محمد ابن جریح بغدادی که گفتند ما در روز نهم ربیع الاول در مورد روز به درک واصل شدن پسر خطاب، یعنی دومی، یعنی عمر، نزاع کردیم ولی به جواب صحیح نرسیدیم. لذا تصمیم گرفتیم که در شهر قم به نزد احمد ابن اسحاق رحمت الله علیه، احمد ابن اسحاق قمی برویم که از خواص اصحاب امام عسکری علیه السلام بود و به خدمت امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف نیز رسیده بود. وقتی درب خانه وی را کوبیدیم، دختر عراقیه‌ای بیرون آمد. سراغ احمد ابن اسحاق را از او گرفتیم. گفت او مشغول اعمال عید هست و همانو که امروز روز عید است. گفتیم سبحان الله، اعیاد نزد شیعه 4 روز باشند: عید فطر، عید قربان، عید قدیر و روز جمعه. دختر گفت احمد ابن اسحاق از امام عسکری علیه السلام روایت می کند امروز روز عید است و بهترین عیدها نزد اهل بیت عصمت و طهارت علیهم السلام و نزد شیعیان می باشد. گفتیم اجازه بگیر تا به نزد احمد ابن اسحاق رحمت الله علیه بیاییم. چون که دختر او را خبر کرد، بیرون آمد در حالی که لنگی بسته و عبایی به خود پیچیده بود و بوی مشک از او ساطع بود. گفتیم این چه حالت است که در تو مشاهده می کنیم؟ گفت الان از غسل عید فارغ شدم. گفتیم مگر امروز عید است و آن روز نهم ربیع الاول بود؟ گفت بله و ما را به داخل خانه خود برد و بر روی کرسی نشانید و چنین گفت در مثل روز نهم ربیع الاول که شما به نزد من آمده اید، با جمعی از برادران خود تصمیم گرفتیم به حضور مولایم امام عسکری علیه السلام در سامرا مشرف شویم. چون اجازه گرفتیم و به خدمت آن حضرت علیه السلام رسیدیم، دیدیم آن حضرت علیه السلام مجلس خود را آراسته و مجمره در پیش خود گذاشته است و به دست مبارک خود عود در آن مجمره میاندازد و مجلس خود را مزین گردانیده است و بر غلامان و خدمتگزاران خود جامه‌های فاخر پوشانیده است. عرض کردیم یا ابن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، پدران و مادران ما فدای شما باد، آیا امروز شادمانی تازه‌ای برای اهل بیت علیهم السلام رخ داده است؟ حضرت علیه السلام فرمودند به راستی که کدام روز حرمتش از این روز نزد اهل بیت علیهم السلام عظیم‌تر است؟ دوباره جمله رو میخونم. حضرت فرمودند به راستی کدام روز حرمتش از این روز نزد اهل بیت علیهم السلام عظیمتر است؟ به درستی که خبر داد مرا پدرم امام هادی علیه السلام که حذیفه ابن یمان رحمت الله علیه در روز نهم ربیع الاول به محضر جدم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مشرف کردید. حذیفه رحمت الله علیه گوید حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام و امام مجتبی علیه السلام و حضرت سید الشهدا علیه السلام را دیدم که با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم غذا میل می‌فرمودند و آن حضرت به روی آنها تبسم
مینمود و به امام مجتبی علیه السلام و حضرت سید الشهدا علیه السلام میفرمود بخورید گوارا باد از برای شما برکت و سعادت این روز، به درستی که این روز روزی است که حق تعالی در این روز دشمن خود و دشمن جد شما را، منظور عمر، را هلاک میگرداند و در این روز دعای مادر شما یعنی حضرت زهرا سلام الله علیها را مستجاب میفرماید. خب اگه در جریان باشید، زمانی که حضرت زهرا سلام الله علیها، من اینجا رو توضیح بدم، حضرت زهرا سلام الله علیها وقتی که بعد از شهادت پدر غصب کردن فدک رو از ایشون به سمت ابوبکر رفت و ابوبکر براش سند فدک رو نوشت. هنگام برگشت عمر سند فدک رو ازش میگیره و سند فدک رو پاره میکنه و تو گوش عزیز کبریا دختر اول شخص خلقت، همسر دوم شخص خلقت میزنه، بشکنه اون دست. بعد اونجا حضرت زهرا سلام الله علیها و عمر لعنت الله علیه رو نفرین میکنه، میگه اللهم بقر بطنه، یعنی چی؟ خدایا شکمش را پاره کن. و در اثر این دعای حضرت زهرا سلام الله علیها 13 سال بعد با خنجر دو سر بابا شجاع الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام به قعر سقر میره. باز بعدا بیشتر توضیح میدم. حالا ادامه حدیث رو دوباره اون جمله رو میخونم: بخورید گوارا باد از برای شما برکت و سعادت این روز، به درستی که این روز روزی است که حق تعالی در این روز دشمن خود و دشمن جد شما را هلاک میگرداند و در این روز دعای مادر شما یعنی حضرت زهرا سلام الله علیها را مستجاب میفرماید. بخورید و شاد باشید که قطعا این روز روزی است که خداوند متعال در آن اعمال محبان و شیعیان شما را قبول می‌فرماید. بخورید که در این روز صدق گفته خداوند که می‌فرماید فتلک بیوتهم خاویةً بما ظلموا ظاهر می‌گردد. معنای آیه شریفه این خانه‌های آنهاست که خالی گردیده به سبب ظلم‌هایشان. سوره نمل آیه شریفه 52. بخورید و مسرور باشید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به امام مجتبی علیه السلام و امام حضرت سیدالشهدا علیه السلام می‌فرماید که بخورید و مسرور باشید که قطعا این روز روزی است که در آن شوکت دشمن جد شما یعنی عمر شکسته می‌شود. بخورید که این روز روزی است که در آن فرعون زمان اهل بیت علیهم السلام و ستم کننده بر آنها و غصب کننده حقشان هلاک می‌شود. بخورید که این روز روزی است که خدای تعالی اعمال دشمنان شما را همانند ذرات در هوا نابود می‌گرداند. حذیفه رحمت الله علیه گوید که من عرض کردم یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آیا در میان امت شما کسی هست که این حرمت‌ها را بشکند؟ یعنی منظور این حرمت‌های اهل بیت علیهم السلام رو بشکنه. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای حذیفه، بتی از منافقان بر آنها سرکرده خواهد شد، یعنی عمر، و در میان امتم ادعای ریاست خواهد کرد و مردم رو به سوی خود دعوت خواهد کرد و تازیانه ظلم و ستم را بر دوش خود کشیده و مردم را از راه خداوند متعال منع خواهد کرد. کتاب خداوند متعال را تحریف خواهد نمود، سنت مرا تغییر خواهد داد و میراث فرزند مرا متصرف خواهد شد. خود را پیشوای مردم خواهد خواند و بر امام زمانش پس از من یعنی امیرالمؤمنین علیه السلام گردنکشی خواهد کرد و اموال خداوند متعال را به ناحق و حرام به چنگ خواهد گرفت و در غیر طاعت خداوند متعال صرف خواهد کرد و من و برادر من و وزیر من یعنی امیرالمؤمنین علیه السلام را به دروغگویی متهم خواهد کرد و دختر مرا از حقش محروم خواهد ساخت. پس دخترم او را نفرین خواهد کرد و حق تعالی نفرین او را در این روز مستجاب خواهد نمود. این دروغگویی که نوشته متهم خواهد کرد، اگه در جریان باشید، وقتی که فدک رو غصب کردن ابوبکر و عمر از اموال حضرت صدیقه طاهره و مهدی‌ها حضرت فاطمه الزهرا سلام الله علیها، حضرت زهرا سلام الله علیها رفت مطالبه فدک کرد. بعد بهش گفتن شاهد بیار، رفت امیرالمؤمنین علیه افضل و صلوات المرسلین دوم شخص خلقت رو شاهد آورد و اونجا شهادت امیرالمؤمنین علیه السلام رو قبول نکردن این دو تا خبیث ملعون. بعد که رفتن امیرالمؤمنین علیه السلام در بالای منبر، ابوبکر لعنت الله علیه گفتش که این من شرمندم، عذرخواهی میکنم از حضور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که این جمله توهین آمیز رو به زبان میارم. گفتش که از روباه پرسیدن دوم شاهدت کی؟ گفت دوم. نعوذ بالله المتعال. اینو در مورد امیرالمؤمنین علیه السلام و حضرت زهرا سلام الله علیها این خبیث گفت. خب ادامه میدم. برای همین اینجا در حدیث هستش که و من و برادر من و وزیر من علی امیرالمؤمنین علیه السلام رو به دروغگویی متهم خواهد نمود و دختر مرا از حقش، منظورش فدک،
محروم خواهد ساخت. پس دخترم او را نفرین خواهد کرد و حق تعالی نفرین او را در این روز مستجاب خواهد. همون اللهم بقر بطنه که حضرت زهرا سلام الله علیها گفت شکمش رو خداوند متعال پاره کنه، که 13 سال بعد اجابت شد. حذیفه عرض کرد یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، چرا دعا نمی‌کنید که خدای تعالی او را در زمان حیات شما هلاک گرداند؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود ای حذیفه، دوست ندارم جرأت کنم بر قضای الهی و از خداوند متعال تغییر امری را طلب نمایم که در علم او گذشته است، ولیکن از خدای عزوجل درخواست نمودم که برای آن روزی که خداوند متعال او یعنی عمر را در آن روز هلاک می‌گرداند فضیلت بزرگی بر سایر روزها قرار دهد، تا آنکه احترام آن روز در میان دوستان و شیعیان اهل بیت من علیهم السلام سنت گردد، یعنی نهم ربیع الاول. پس خدای تعالی به من وحی فرمود که ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، در علم من گذشته است که بر تو و اهل بیتت محنت‌های دنیا و بلاها و ستم‌های منافقان و غصب کنندگان از بندگان من وارد می‌شود، آن کسانی که تو برای آنها خیرخواهی کردی ولی آنها به تو خیانت کردند، تو آنها را مورد عنایت و توجه قرار دادی و آنها با تو مکر کردند و از خودشان رذالت و پستی نشان دادند، تو با آنها راست و درست بودی و آنها با تو دشمنی کردند و تو آنها را خوشنود ساختی ولی آنها تو را تکذیب کردند و تو آنها را نجات دادی ولی آنها تو را در گرفتاری‌ها تنها گذاشتند و من سوگند یاد میکنند به حول و قوه و سلطنت خود. اینجا خداوند متعال میفرماید به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و من سوگند یاد میکنم به حول و قوه و سلطنت خود که باز میکنم به روی کسی که غصب کند حق امیرالمؤمنین علیه السلام را که وصی توست بعد از تو 1000 درب از پست‌ترین مکانهای فیلوق را. خب فیلوق اینجا از فلق گرفته شده و گفته شده که مکانی است در اعماق جهنم که اهل آتش از شدت حرارتش پناه میجویند و 1000 که وصی توست بعد از تو 1000 درب از پست‌ترین مکانهای فیلوق را و او و اصحاب او را در قعر جهنم جای دهم که شیطان بر او برتری و اشراف پیدا کند و او را لعنت کند و همانا من آن منافق را در قیامت برای فرعون‌هایی که در زمان پیغمبران علیهم السلام دیگر بودند و نیز برای سایر دشمنان دین در محشر عبرت گردانم و قطعا منافقان و دوستان آنها و جمیع ظالمین را به سوی جهنم محشور می‌کنم با دیده‌های کبود و چهره‌های ترش و با نهایت ذلت و خواری و پشیمانی و ایشان را تا ابد در عذاب خود نگه دارم. ای محمد، وصی تو امیرالمؤمنین علیه السلام به منزلت تو نمی‌رسد مگر به آنچه که از بلاها بر او وارد می‌شود توسط فرعون آن عصر و غصب کننده حق او، همان کسی که جرأت می‌کند که با من در بیفتد و کلامم را تغییر دهد و به من شرک آورد و مردم را از راه رضای من منع کند و او گوساله‌ای از برای امت تو برپا می‌کند، یعنی ابوبکر. خب اینجا چی میگه؟ اینجا چی می‌فرماید خداوند متعال به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم؟ ماجرای گوساله و سامری رو اگه بدونین، وقتی که حضرت موسی علیه السلام به کوه طور رفت 30 روز وعده کرد، 30 روز شد 40 روز، 10 روز تغییر کرد. سامری که سابقه خوبی داشت در قوم حضرت موسی علیه السلام بود، طلاهای مردم رو جمع میکنه به شکل گوساله در میاره. وقتی که هوا از داخل گوساله رد میشه یه صدایی ازش بلند میشه، مردم گوساله رو میپرستند. اینجا تشبیه میکنه عمر رو به سامری و ابوبکر رو به گوساله. خب ادامه میدم و مردم را از راه رضای من منع کند و او گوساله‌ای از برای امت تو برپا می‌کند، یعنی ابوبکر، و به من در تخت سلطنتی که مال من است کفر می‌ورزد. و ببینین درباره عمر اینو خداوند متعال به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود. همانا من کردم ملائکه‌ام را در 7 آسمانم که برای شیعیان و محبان شما عید بگردانند، روزی را که آن منافق یعنی عمر در آن قبض می شود و امر کردم ایشان را که کرسی کرامت مرا در برابر بیت المعمور نصب کنند و ثنا گویند بر من و استغفار نمایند بر شیعیان و محبان شما از فرزندان آدم علیه السلام و همچنین امر کردم ملائکه نویسندگان اعمال را که تا 3 روز قلم را از جرائم مردم بردارند و ننویسند خطاهایشان را. این کرامتی است از برای تو و وصی تو امیرالمؤمنین علیه السلام. خب ببینین اینجا تصریح کرده که تا 3 روز
یعنی نهم، دهم و 11 ربیع الاول گناهی بر شیعیان نوشته نمیشه. رفع القلم. خب این کرامتی است برای این روز. بعضیا میگن که جواز گناه صادر شده. نه، جواز گناه نیست، جواز صدور گناه نیست، بلکه اگه کسی خطایی کنه به برکت این روز بزرگ و قتل عمر و کار بزرگ مرد خداوند متعال، یعنی بابا شجاع الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام، خداوند متعال گناهش رو ثبت نمیکنه. ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، همانا که من این روز را عید گردانیدم برای تو و اهل بیت تو علیهم السلام و برای هر کسی که تبعیت آنها را بکند از مؤمنان و شیعیانشان، و قسم میخورم به عزت و جلال و مقام و منزلتم. اینجا ببینین خداوند متعال میفرماید که قطعا من دوست می‌دارم هر کسی را که به خاطر من این روز را عید بگیرد، به او ثواب آنها که دور عرش را احاطه کرده اند داده می شود و قبول نمایم شفاعت او را نسبت به نزدیکان و محارمش و زیاد کنم مال او را اگر گشادگی دهد بر خود و عیال خود در این روز. یعنی براشون سخت نگیره، بهشون غذای بهتر بده، لباس بهتر بده و براشون جشن برگزار کنه. گشادگی دهد بر خود و عیال خود در این روز و هر سال در این روز صدها هزار نفر از موالیان و شیعیان شما را از آتش جهنم آزاد گردانم و اموالشان را قبول نمایم و گناهانشان را بیامرزم. حذیفه گفت پس رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برخاست و به خانه ام سلمه رفت و من برگشتم و در حالی که به کفر عمر دومی یقین کرده بودم، تا آنکه بعد از شهادت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ریاست طلبی کرد. یعنی عمر ریاست طلبی کرد و کفرش را ظاهر ساخت و از دین مرتد گشت و به سرعت ببخشید من معذرت میخوام قطع شده بودم. بعد از شهادت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ریاست طلبی کرد، یعنی عمر، و کفرش را ظاهر ساخت و از دین مرتد گشت و به سرعت ملکی که حق او نبود را غصب کرد و قرآن را تحریف کرد و خانه وحی را آتش زد، یعنی هجوم به بیت وحی و تهدید به تحریق منظور اینجا، و سنت هایی را ابداع کرد، یعنی بدعت گذاشت و ملت را تغییر داد و سنت‌ها را به بدعت مبدل ساخت و شهادت امیرالمؤمنین علیه السلام را رد کرد، منظور در ماجرای فدک که شاهد شده بود برای حضرت زهرا سلام الله علیها، و حضرت زهرا سلام الله علیها را تکذیب کرد، منظور در ادعای مالکیت بر فدک، و فدک را غصب نمود و مجوس و یهود و نصارا را راضی کرد و نور چشم پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم، یعنی حضرت زهرا سلام الله علیها را به غضب درآورد و او را راضی ننمود و تمامی سنت های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را متغیر ساخت و نقشه کشید که امیرالمؤمنین علیه السلام را به شهادت برساند و ستمگری را پدیدار کرد و آنچه را که خداوند متعال حلال کرده بود حرام کرد و آنچه را که خداوند متعال حرام کرده بود حلال کرد و مردم را وادار ساخت که از پوست شتران سکه زر بسازند. اینجا از این جمله منظور اینه که مردم را به حیله‌گری و حرامخواری کشاند. خب و مردم را وادار ساخت که از پوست شتران سکه زر بسازند و سیلی زد به صورت کسی که پاک و بیگناه بود، یعنی حضرت زهرا سلام الله علیها، و غاصبانه و ظالمانه بر منبر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بالا رفت و بر امیرالمؤمنین علیه السلام افترا زد و با او دشمنی کرد و پایبند و تابع فکر احمقانه اش بود. پس پروردگار متعال دعای سرورم حضرت زهرا سلام الله علیها را در حق آن منافق مستجاب گردانید و قتل او را به دست کشنده او، یعنی بابا شجاع الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام که رحمت خداوند متعال بر او باد، محقق ساخت. پس من به خدمت حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام رسیدم تا آن حضرت را تهنیت و مبارکباد گویم که آن منافق کشته شد و به منزلگاه انتقام و عذاب واصل گردید. پس چون امیرالمؤمنین علیه السلام مرا دیدند فرمودند ای حذیفه، آیا به یاد داری آن روزی را که آمدی به نزد سرور من رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و من و دو سبط او نزد او بودیم
و با او غذا می‌خوردیم. پس ایشان تو را بر فضیلت این روز آگاه ساخت. حذیفه رحمة الله علیه گوید عرض کردم بله ای برادر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودند به خداوند متعال سوگند که این روز روزی است که خدای تعالی در آن دیده آل پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را روشن گردانید و همانا که من برای این روز 72 نام میدانم. ببینید این روز انقدر بزرگه، خداوند متعال 72 نام گذاشته براش. یکیش قدیر ثانی است، یعنی قدیر دوم. یکی دیگه عید الله الاکبره. خب الان من اسامی رو میخونم. حذیفه گوید پس عرض کردم یا امیرالمؤمنین علیه السلام دوست دارم که اسماء این روز را از شما بشنوم. پس حضرت علیه السلام فرمودند این روز روز استراحت، روز زائل شدن کرب و غم، روز قدیر دوم، روز ریختن گناهان، روز خیر و برتری بسیار زیاد، روز برداشته شدن قلم است، یعنی روز رفع القلم. تا 3 روز شیعیان هر گناهی رو مرتکب بشن براشون نوشته نمیشه. به برکت و یمن این روز، یعنی قتل دومی به دست بابا شجاع الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام، روز هدایت است، روز عافیت، روز برکت، روز طلب خونهای منظور به ناحق ریخته شده هستش، روز عید بزرگ خداوند متعال، عید الله الاکبر، یوم عید الله الاکبر. ببینین چقدر این روز بزرگه و شادی در اون روز چقدر ثواب داره. و عید تبراست، روز مستجاب شدن دعاست، روز موقف اعظم، روز وفای بعد، روز شهد، روز کندن جامعه سیاه. تاکید میکنم روز کندن جامعه سیاه برای ما شیعیان که از محرم سیاه پوشی و عزاداری شروع میشه تا میرسه به 48م که روز شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و امام مجتبی علیه السلام. بعد از اون میایم وارد ربیع الاول میشیم که ابتداش هجوم به بیت وحی هستش و سقط حضرت محسن علیه السلام. بعد ادامه پیدا میکنه تا روز هشتم ربیع الاول که شهادت امام عسکری علیه السلام، یعنی امروز بود. فردا یعنی 9 ربیع الاول روز کندن جامعه سیاه هستش بعد از حدود 2 ماه. خب نام‌های ببینین پس در حدیث روزی که لباس سیاه در آورده میشه روز 9 ربیع الاوله که متاسفانه شیعیان این روز رو نمیشناسن و به بهانه به امامت رسیدن امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف اینو میپوشونن. اون رو هم بحثش رو مطرح میکنیم. روز ندامت ظالم، روز شکسته شدن شوکت، یعنی شوکت دشمنان دین، روز از بین رفتن غمها، روز فتح و پیروزی، روز آشکار شدن حقیقت، روز تجلی قدرت خداوند متعال، روز تأمل و دقت، روز شادی شیعه، فرح و شیعه، روز توبه، روز بازگشت، منظور بازگشت به سوی خداوند متعال احتمالاً، روز زکات بزرگ، روز فطر دوم، روز اندوه یاغیان، روز فرو بردن آب دهان، منظور با خیال آسوده هستش احتمالاً، روز خوشنودی مؤمنان، روز یوم الرضا، روز عید اهل بیت علیهم السلام، روز پیروزی بنی اسرائیل احتمالاً منظور بر فرعونیانه، روز مقبول شدن اعمال شیعیان، روز پیش فرستادن صدقات، روز زیارت کردن، یوم الزیاره، روز قتل منافق منظور عمر، روز وقت معلوم، روز سرور اهل بیت علیهم السلام، روز حضور یافتن و گواهی دادن، روز چیره گشتن بر دشمنان، روز نابود شدن بنیان ضلالت و روز آگاه شدن، روز خنک شدن منظور دلهای مؤمنان، روز شهادت دادن، روز درگذشتن از گناهان مؤمنین، روز شکوفایی منظور بوستان اهل ایمان، روز شناساندن حق، روز لذت بردن حلال و نیکو، روز نابود شدن احتمالا منظور بنیان کفر و شرک و ضلالت، روز پرداختن غرامت، روز خوشحالی مؤمنان، روز نفرین و لعنت کردن، یوم المباهله، یعنی روز نفرین کردن و لعنت کردن بر دشمنان دین، روز سرافرازی و برتری و به خود بالیدن، یوم مفاخره، یوم قبول الاعمال، یعنی روز قبولی اعمال، روز احترام و تکریم کردن، روز فاش کردن رازها منظور مطاعن دشمنانه، روز یاری مظلومان، روز زیاد شدن گشادگی در روزی رحمت، روز محبت کردن مؤمنان به یکدیگر، روز مزاح و شوخی، روز رسیدن منظور به رحمت‌های الهی، روز پاک شدن، روز آشکار شدن بدعت‌ها، روز ترک وابستگی‌ها، روز پرهیزگاری و اجتناب از گناه. ببینین اونایی که میگن
چون رفع القلم از 3 روز بر شیعیان گناه نوشته نمیشه، اینجا جواز گناه صادر شده. اینجا ببینین این نام این روز اینو رد میکنه، میگه روز پرهیزگاری و اجتناب از گناه. خب ببینین جای دیگه داشتیم روز توبه. پس اینها نشون میده که جوازی برای گناه صادر نمیشه و اتفاقا به یمن و برکت این روزها انسان باید مواظب بیشتری باشه که در این روزهای بسیار بزرگ گناهی رو مرتکب نشه. یوم الموعظه، روز موعظه و نصیحت، روز عبادت، روز مطیع شدن، روز سلامتی دین، روز قربانی و روز دریده شدن، یوم البقر. خب این یوم البقر هم به خاطر روز پاره شدن شکم یا مقعد عمر لعنت الله علیه هستش. بعداً بیشتر توضیح میدم. ادامه حدیث شریف رو میخونم. حذیفه رحمت الله علیه گوید سپس از نزد امیرالمؤمنین علیه افضل و صلوات المصلین برخاستم و با خود گفتم اگر از افعال خیر و آنچه که امید ثواب از آن را دارم چیزی را درک نکنم مگر فضیلت این روز. این نهایت آرزوی من است. پس محمد و یحیی راویان این حدیث گفتند چون این حدیث را از احمد ابن اسحاق شنیدیم هر یک برخاستیم و سر او را بوسیدیم و گفتیم حمد و شکر میکنیم خداوندی را که برانگیخت تو را از ما تا فضیلت این روز را به ما برسانی. پس به خانه های خود برگشتیم و این روز را عید گرفتیم. خب من منبع این حدیث شریف رو که طولانی بود دوباره میخونم. بهارالانوار شریف جلد 31 کتاب الفتن و المحن، چاپ لبنان، 2008 میلادی، 1429 هجری قمری، صفحه 46 به 8 طریق نقل شده. بعد در کتاب در کتاب نهم ربیع فضیلت‌ها و شرافت‌ها از سید علی خراسانی 6 قرینه در کتاب مذکور آمده که اعتبار این حدیث رو ثابت میکنه. حالا من ثواب عظمای لعن و براءت از اولی و دومی رو میخوام در احادیثی از اهل بیت علیهم السلام ذکر کنم که خیلی ثواب بسیار زیادی داره. لعن اولی و دومی، ثواب عظمای لعن و براءت از اولی و دومی لعنت الله علیهما. از امام سجاد علیه السلام روایت شده که فرمودند هر کس در هر صبح بگوید اللهم الان الجبت و طاغوت برای او 70,000 حسنه نوشته می شود و 70,000 گناه از نامه اعمالش محو می گردد و 70,000 درجه منزلتش بالا می رود. خب منبع این حدیث شریف صحیفه سجادیه شریف صفحه 51. خب ببینین محیرالعقول ثواب لعن و نیز ثواب بزرگداشت روز نهم ربیع الاول یعنی روز قتل خبیث‌ترین شخص خلقت. حالا حدیث شریف دیگه ای همچنین از ابو حمزه صومالی رحمت الله علیه از امام سجاد علیه السلام نقل می کند که فرمودند کسی که یک بار جبت و طاغوت یعنی اولی و دومی را لعنت کند خدای تعالی 70 میلیون حسنه برای او می نویسد و 70 میلیون گناه از پرونده اعمالش پاک می کند و 70 میلیون درجه برای درجات او می افزاید و هر آن کس که روز و شب بر او بگذرد در حالی که آن دو را لعنت کند همانقدر حسنات برای او نوشته می شود. ابو حمزه رحمت الله علیه گوید بعد از شهادت علی ابن الحسین علیه السلام یعنی امام سجاد علیه السلام خدمت مولایم امام باقر علیه السلام رسیدم و گفتم من روایتی را از پدر بزرگوارتان شنیدم. حضرت علیه السلام فرمودند آنچه را که شنیدی بگو. من حدیث را به محضرشان عرضه داشتم. فرمودند بله این چنین است ای صومالی، آیا دوست داری برای تو اضافه تر بگویم؟ عرضه کردم بلی ای مولای من. پس فرمودند کسی که یک بار آنها را در صبح تا شام لعنت کند گناهی بر وی نوشته نمی شود. سبحان الله. و کسی که در شب یک بار آنها را لعنت کند در آن شب تا صبح برای او گناهی نوشته نمی شود. یعنی در 24 ساعت انسان 2 بار لعنت کنه، یکی صبح یک شب، گناهی برایش نوشته نمیشه. واقعا عجیبه. محیرالعقول. ابو حمزه صومالی گوید بعد از شهادت امام باقر علیه السلام به محضر مقدس امام صادق
علیه السلام رسیدم و حدیث پدر و جد بزرگوارش را خدمتش عرضه داشتم. حضرت علیه السلام فرمودند ای ابو حمزه، مطلب حق و صحیح است. سپس فرمودند برای لعنت کننده 1,000,000 درجه بالا می رود. سپس فرمودند ان الله واسع کریم. واقعا عجیبه این ثواب، این همه ثواب برای لعنت اولی و دومی. طبق احادیث شریف ثواب لعن از ثواب صلوات بیشتره. خب من این حدیث شریفی که خوندم منبعش شفاء الصدور فی شرح زیارت العاشورا جلد 2 صفحه 392 و 393 به نقل از کتاب مجمع الفضائل لارباب القبائح. خب ببینید ما میدونیم که ثواب لعن از ثواب صلوات بیشتره و کسی بوده که امام علیه السلام در حدیث شریف دور کعبه امام علیه السلام از کنارش رد میشه ولی سلام نمیکنه بهش. اون شخص بعداً به امام علیه السلام میفرماید که شما سلام نکردی. امام علیه السلام میفرماید که میخواستم که حواست پرت نشه چون داشتی لعن میکردی. خب نقل به مضمون کردم. خب اگه میخواین صلواتی چیزی هر وقت بفرستین لعن باشه در ادامش، خیلی ثواب و اجرش بالا میره. به این صورت اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف و لعن عدوهم الخبیث. به این صورت بفرستین بسیار بالای ثوابش. چرا؟ چون لعن ثوابش از صلوات بیشتره. صلوات و لعن رو در کنار هم قرار میده. خب اثبات تاریخ قتل عمر ابن سوهاگ رو که همونجوری که میدونین این شخص حلال زاده نیست، به پدرش نسبت دادن اشتباهه، باید به مادرش نسبت بدیم. مادرش سوهاگ بوده. اثبات تاریخ قتلش رو من میخوام الان ذکر کنم. این شخص من در کتاب خود اهل سنت متنی رو دیدم که 3 مادر براش ذکر کرده بود و واقعا عجیبه، چون کسی که حلال زاده نیست چندین پدر داره دیگه، یک مادر مشخص داره، ولی خب این شخص 3 مادر براش ذکر شده بود در متنی است در کتب خود اهل سنت. و اهل سنت هم که نمیشه گفت چون اهل بدعتن. خب حالا من از علامه مجلسی رحمت الله علیه متنی رو میارم که ثابت کنه تاریخ قتل عمر روز 9 ربیع الاوله. یکی از مدافعین تاریخ قتل عمر ابن خطاب در 9 ربیع الاول علامه مجلسی رحمت الله علیه است. به گوشه از نظرات علامه اشاره می‌کنیم. ایشان در کتاب بهارالانوار شریف می‌نویسد از سخنان سید ابن طاووس رحمت الله علیه این گونه ظاهر است که روایتی دیگر با همین مضمون از قول امام صادق علیه السلام را شیخ صدوق رحمت الله علیه روایت کرده است و از کلام فرزند ارجمند ایشان نیز ظاهر است که گروهی از روایات وجود دارد که نشان می‌دهند روز به قتل رسیدن عمر ابن خطاب در این روز یعنی 9 ربیع الاول بوده است و سپس استبعاد ابن ادریس رحمت الله علیه و دیگران که رحمت خداوند متعال بر ایشان باد صحیح نمی باشد، زیرا اعتبار این دسته از روایات با شهرتی که در میان علمای خلف و سلف شیعه دارند به خاطر گفته‌های مورخان مخالفین یعنی اهل سنت عمری زیر سوال نمی رود و چه بسا مخالفین یعنی عمریه تاریخ این روز را تغییر دادند تا امر بر شیعیان مشتبه شده و این روز را به عنوان عید و روز شادی جشن نگیرند. بهارالانوار شریف تالیف علامه مجلسی رحمت الله علیه جلد 31 صفحه 50. و در جای دیگر این کتاب می‌نویسد در میان شیعیان این چنین مشهور است که عمر در روز 9 ربیع الاول به قتل رسیده است. منبعش بهارالانوار شریف تالیف علامه مجلسی رحمت الله علیه جلد 29 صفحه 203. ایشان همچنین در کتاب دیگر خود زادالمعاد بیان می‌کند آنچه از کتب معتبره به دست می‌آید و در میان عوام شیعه نیز مشهور است این است که روز قتل عمر در روز 9 ربیع الاول می باشد و این مطلب نیز بین گروهی از محدثان سابق شیعه مشهور می باشد. کتاب زادالمعاد علامه مجلسی صفحه 253. خب حالا می‌خوایم اثبات تاریخی کنیم روز قتل عمر رو بر اساس محاسبات تاریخی عید اهل بیت و سالمرگ خلیفه دوم اهل سنت. در مورد تاریخ قتل عمر ابن سوهاگ میان شیعه و اهل سنت اختلاف است. قتل عمر طبق
نظر مشهور اهل سنت در 26 ذوالحجه سال 23 هجری قمری واقع شده، اما از نظر معروف و متداول میان شیعه روز 9 ربیع الاول است. با دقت در تاریخ‌های ارائه شده در منابع معتبر عمریه و چند محاسبه ساده میتوان به این نتیجه رسید که قتل عمر در اوایل ماه ربیع الاول یا اواخر ماه صفر بوده است و قول مشهور نزد اهل سنت با داده‌های تاریخی خود ایشان مطابقت ندارد، از آنجا که اعداد و ارقام این پژوهش تقریبی است. به اتکای همین محاسبات نمیتوان روز مرگ عمر را به دقت معلوم کرد. اما از آنجایی که هیچ قول دیگری غیر از 9 ماه ربیع الاول با این محاسبات همخوانی ندارد، تنها این تاریخ به عنوان نظریه قابل اثبات مطرح می باشد. علاوه بر این، در روایت احمد بن اسحاق قمی در فضیلت روز 9 ربیع الاول از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و امیرالمؤمنین علیه السلام این روز را روز عید پیامبر و اهل بیت علیهم السلام، روز آمرزش شیعیان، روز قبولی اعمال و استجابت دعا، روز شکست دشمنان، روز بطلان عمل مخالفان، روز مرگ غاصبین و منافقین، روز رفع بدعت‌ها و غدیر دوم عنوان کرده و به مرگ عمر در این روز تصریح نموده است. باید تاکید کرد این روایت توسط بسیاری از علمای مذهب مورد عمل قرار گرفته است. محاسبات تاریخی سالمرگ عمر ابن سوحاک: عمر 8 روز مانده به پایان جمادی الثانی یعنی ششمین ماه قمری سال 13 هجری قمری خلافت را غصب نمود و طبق برخی از نقل‌ها 10 سال و 8 ماه بر مسند خلافت نشست. این بدان معناست که مرگ او در اوایل ماه ربیع الاول سومین ماه قمری بوده است. شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اواخر صفر دومین ماه قمری بوده و از آن پس خلافت ابوبکر 2 سال و نیم به طول انجامیده است. بنابراین خلیفه اول دشمنان در اواخر شعبان 8مین ماه قمری مرده است. مطابق برخی از نقل‌ها خلافت عمر 10 سال و 6 ماه و چند روز طول کشیده است که با این حساب باز مرگ او در اوایل ربیع الاول یا اواخر صفر خواهد بود. با وجود تقریبی بودن تاریخ خلافت عمر، حتی بنابر قول 10 سال و 7 ماه هم میتوان مرگ او را در ربیع الاول محاسبه نمود. خلافت ابوبکر بنابر نقلی 2 سال و 7 ماه بوده که از وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آخر ماه صفر یعنی دومین ماه قمری تا ماه رمضان نهمین ماه قمری 3 سال بعد ادامه داشته است. این دومین استدلال ما. با در نظر گرفتن مدت خلافت عمر که طبق 2 قول 10 سال و 5 یا 6 ماه به صورت تقریبی بوده است، باز چاره‌ای نیست جز آنکه کشته شدن او را در ماه سوم یا همان ربیع الاول تعیین نمود. با هر یک از این محاسبات که بر اساس داده‌های منابع معتبر اهل سنت یعنی اهل سنت عمر تنظیم شده است، سالمرگ غاصب دوم خلافت در ماه ذوالحجه 12مین ماه قمری به هیچ وجه قابل توجیه نخواهد بود. گذشته از این دلایل، با وجود شهرت 9 ربیع الاول میان پیروان اهل بیت علیهم السلام جایی برای انکار این عید الهی نیست و مخالفت اهل سنت عمر را به خودشان واگذار می‌کنیم. خب مطلب دیگه‌ای، خب ما تاریخ قتل عمر ابن سوحاک لعنت الله علیه رو اثبات کردیم، هم از قول علامه مجلسی رحمت الله علیه، هم با محاسبات تاریخی از 2 تاریخ. خب حالا این اشتباهی رو که رایج هست و میگن که روز 9 ربیع الاول روز به امامت رسیدن امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف هست و با این کار میخوان روز قتل عمر رو بپوشونن که در قدیم رسم بوده در این روز مجسمه‌هایی از عمر رو آتش میزدن و عمر رو تمسخر میکردن، میخوان این روز رو بپوشن. ما میخوایم اثبات کنیم که این کار درستی نیست. خب ابتدا یه حدیث میخونیم. حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیامبر اکرم نه تنها از بعد تولد بلکه قبل از تولد نیز نبی بوده. طبق حدیث شریف کنتو نبیان و آدمو بین الماء و تین، من زمانی پیامبر بودم که حضرت آدم علیه السلام هنوز در میان آب و گل بود. یعنی نگاه کنین، هنگامی که حضرت آدم علیه السلام داشت خلق میشد و بین آب و گل قرار داشت، هنوز خلق نشده بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید من در اون زمان هم پیامبر بودم.
کنتو نبیًا و آدم علیه السلام بین الماء و الطین، من زمانی پیامبر بودم که آدم علیه السلام هنوز در میان آب و گل بود، یعنی اون زمان هم پیامبر بودم. بهارالانوار شریف جلد 18 صفحه 278. خب استدلال‌های دیگه ما چیه؟ ببینین امام 11 علیه السلام یعنی امام عسکری علیه السلام صبح روز 8 ربیع الاول به شهادت رسید و ما در احادیث شریفه داریم که هیچ وقت زمین از حجت خالی نخواهد بود. این مایکشو لطفاً این خانم مدیر مایکشو ببندین و تنظیم کنین دیگه کسی نتونه صحبت کنه. ببینین ما روز صبح روز هشتم ربیع الاول شهادت امام عسکری علیه السلامه. خب طبق احادیث شریف زمین هیچ وقت از حجت خداوند متعال خالی نمیمونه. پس صبح روز 8 که امام عسکری علیه السلام به شهادت رسید، بلافاصله امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف امامه طبق استدلال خودشون. خب پس دیگه روز 9 ربیع الاول میشه روز دوم به امامت رسیدن امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف، یعنی طبق ادعای خودشون هم روز اول روز 8 میشه، روز 9 روز دومه به امامت رسیدن. حالا استدلال‌های دیگه که دارم اینه که ببینین امام علیه السلام ما که معتقد نیستیم امام علیه السلام بعد از شهادت امام قبلی به امامت میرسه. ما معتقدیم که امام علیه السلام قبل از به دنیا آمدن امام بوده. اگه اونجوری حساب بکنیم که با شهادت امام قبلی امام بعدی به امامت میرسه، پس باید روز بعد عاشورا هم امام سجاد علیه السلام رو بگیم اون روز به امامت رسیده و همینطور ائمه دیگه علیهم السلام. در صورتی که اینجوری نیست، ما هیچ وقت روز به امامت رسیدن امام صادق علیه السلام رو بعد از عاشورا جشن نمیگیریم، نعوذ بالله المتعال. ببینین این کار گفتم برای پنهان کردن شرافت این روز بزرگ و جشن در این روز انجام میشه. ببینین امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف وقتی طفل 2-3 ساله بودن، وقتی از پدر بزرگوارشون علیه السلام سوالی میشد، بعضی وقتا ارجاع میدادن به امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف و میفرمودن که از ایشون بپرسین که حجت خداوند متعاله، و مردم از طفل 2-3 ساله سوال میکردن، پاسخ میگرفتن، معجزه دریافت میکردن و غذای حوائج میدیدن. بعد ما حدیثی از فریقین داریم که در شب معراج خداوند متعال 13 معصوم علیه السلام را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشون دادن که امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف در وسطشون میدرخشیدن. وقتی هم که ببینین وقتی دو تا امام حضور داشته باشن، یکی صامته یکی دیگه ناطق به حقه، مثلا حضرت امام مجتبی علیه السلام و حضرت سید الشهدا علیه السلام حاضرن. خب تا امام مجتبی علیه السلام هست، حضرت امام سید الشهدا علیه السلام صامته و حضرت امام مجتبی علیه السلام ناطق و همینطور ائمه دیگر علیهم السلام. بعد من یه چیزی رو که تاکید کردم بهش، گفتم روز 9 ربیع الاول به نام عید بقر هست. یعنی چی؟ عید پارگی. پارگی به چه معنا؟ یعنی که حضرت زهرا سلام الله علیها بعد از اینکه عمر لعنت الله علیه فدک رو از دستش میگیره، پاره میکنه و زیر گوشش میزنه، نعوذ بالله المتعال، نفرین میکنه عمر رو که خداوند متعال شکمش رو پاره کنه. اللهم بقر بطنه، یعنی خداوند متعال شکمش رو پاره کنه. 13 سال بعد این دعا اجابت میشه. در کتاب عمدة القاری فی شرح صحیح بخاری از عینی از کتب اهل سنت جلد 11 صفحه 423 نوشته که ضربه فی خاصرتهی. خب همه ما میدونیم که خاصره یعنی لگن، یعنی مقعد. خاصره یعنی مقعد یعنی چی؟ یعنی که بابا شجاعالدین حضرت ابوالعلا علیه السلام با اون خنجر دو سرش به مقعد عمر لعنت الله علیه ضربه زد. عمری که از مقعدش معذرت میخوام استفاده های دیگه ای میکرد که خودش اعتراف کرده در کتب اهل سنت و ما میتونیم مدارکش رو بدیم. بنده در اولین صحبتی که کردم در تحدی و انحرافات خلفا این مسئله همجنسگرایی عمر رو مطرح کرده بودم. خب
رفع القلم رو باید دوباره تاکید کنم که به معنای صدور مجوز گناه نیست، بلکه گناهان شیعیان به حرمت قتل عمر در این روز به دست بابا شجاع‌الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام به مدت 3 روز، یعنی 9 ربیع الاول، 10 ربیع الاول و 11 ربیع الاول بخشیده استش. و این روز نام‌های دیگه‌ای داره به نام توبه و استجابت دعا و اینکه در این روزهای شریف انسان باید سعی کنه گناهی مرتکب نشه به حرمت این روزها. بعد من حالا کنار رفتن شیعیان در آخرالزمان از تبرا درباره‌اش حدیثی دوست دارم اینجا ذکر کنم. حدیث رو پیدا کنم. ببینین اشاره‌ای به دست کشیدن شیعیان از تبرا در آخرالزمان. حسن خزاز رحمت الله علیه گوید از امام ثامن الائمه امام رضا علیه السلام شنیدم که می‌فرمود بعضی از کسانی که ادعای محبت و دوستی ما اهل بیت علیهم السلام را دارند، ضررشان برای شیعیان ما از دجال بیشتر است. پس عرض کردم یا ابن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، به چه علت؟ حضرت علیه السلام فرمودند به خاطر دوستیشان با دشمنان ما و دشمنیشان با دوستان ما. هرگاه چنین شود حق و باطل در هم آمیخته شوند و امر مشتبه گردد و مؤمن از منافق شناخته نمی شود. منبع حدیث شریف که خیلی حدیث عجیبیه که و باید تفکر کنیم درش، انشالله که ما شاملش نباشیم. صفات شیعه صفحه 8 و وسایل شیعه چاپ آل‌البیت جلد 16 صفحه 179 و بهارالانوار شریف جلد 72 صفحه 391. خب حالا میخوام نحوه قتل عمر ابن سوهاک رو به دست بابا شجاع‌الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام و تاریخچه زندگی خود بابا شجاع‌الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام رو یه توضیح مختصری بدم به عنوان آخرین مطلب. ببینین بابا شجاع‌الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام که قبر شریفش در کاشان هستش و این زری که توی پروفایل من هست زری شریف ایشونه، عکس پروفایل من که به رنگ تقریبا سبز هستش، سبز طلایی، یک ایرانی بود که در جنگ با رومیان اسیر رومیان شد. بعد در جنگ رومیان با اعراب اسیر اعراب شد و غلام مغیره لعنت الله علیه شد. یک ایرانی با غیرت که انواع هنرها رو داشت، آهنگری، نقاشی و ساخت آسیاب بادی و هنرهای دیگه. مغیره به عمر نامه میزنه که این شخص چنین هنرهایی رو داره و اجازه بده که ما اینو وارد مدینه کنیم، چون چنین اشخاصی رو وارد مدینه نمی کردن، غیر عرب وارد مدینه نمیتونست بشه. خب بعد عمر اجازه میده، مغیره ازش کار زیاد میکشه، در این حال میگه باید فلان مبلغ باید روزانه یا ماهانه به من مالیات بدی. بابا شجاع‌الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام شاکی میشه، میره پیش عمر و اعتراض میکنه که مغیره از من مالیات میخواد. عمر میگه که با توجه به هنرهایی که داری این مبلغ مالیات مشکلی نداره، باید بدی و برای منم آسیابی باید بسازی. اینجا بابا شجاع‌الدین حضرت ابوالعلا علیه السلام عمر رو در جمله‌ای به صورت تلویحی تهدید میکنه، میگه که با آسیابی برات بسازم که خبرش در شرق و غرب عالم بره. نقل مضمون میکنم. عمر هم میگه که این غلام منو تهدید کرد. بعد یه آسیاب بادی میسازه که عمر میخواد بیاد بازدید کنه. خلاصه وقتی وارد میشه در از پشت میبنده و ضربه های متعدد با خنجر دو سری که قبلا خودش ساخته بود به مقعد عمر و شکم عمر میزنه و عمر رو به قعر سقر میبره. بعد از اونم فرار میکنه و ظاهرا چند نفرم میکشه و به کاشان میاد. قبر ایشون هم در کاشان هستش و امیرالمومنین علیه السلام هم طبق روایات از ایشون راضی هستش و به ایشون وعده بهشت داده شده در احادیثی. خب ببینین این روز شریف رو مجددا به شیعیان اهل بیت علیهم السلام و به امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف و همه محبین اهل بیت علیهم السلام و
همه اون کسانی که دشمنان اهل بیت علیهم السلام است تبریک میگم. انشالله که فردا رو و پس فردا و این 3 روز رو شادی کنین و این گناهکار رو هم دعا کنین که خداوند متعال گناهان من رو ببخشه و مشکل من رو حل کنه و منو وارد جهنم نکنه. من تموم میکنم. یا با آرزوی ظهور موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف یا حیدر کرار مدد و بر دشمنان اهل بیت علیهم السلام به عدد علم خداوند متعال لعنت. از مدیران گروه خصوصا مدیر وایس چت تشکر میکنم. ممنونم. اگه سوالی نداره کسی میتونین وایس چت رو ببندید. ممنونم. دست شما درد نکنه. شبتون خواهش بخیر. میکنم. خیلی محبت کردیم. خواهش میکنم. من ببخشید خواهش ببخشید که میکنم. دیر وقت اذیت کردم. ببخشید. نه خواهش میکنم. لطف کردید. مطالب خوبی رو بیان کردید. ممنونم. خواهش میکنم. شبتون انجام بخیر. وظیفه. همچنین.